با سلام. توی این ویدیو تصمیم داریم تعویض رم دستگاه HP پروبوک 650 G2 رو آموزش بدیم. برای این کار دستگاهمون باید خاموش باشه و باتریمون از دستگاه خارج کنیم. در صورتی که باتری رو دستگاهمون باشه، برق داخل مادربردمون وجود داره و ممکنه به دستگاهمون آسیب برسونه. خب برای این کار دستگاهمون رو برمیگردونیم و شروع میکنیم به باز کردن پیچ‌های قاب کف دستگاه. خب رم این مدل دستگاهی که داریم باز میکنیم رم DDR4 هستش که در پایان ویدیو هم نحوه خرید این کالا رو توضیح دادیم. خب بعد باز کردن پیچ‌ها با استفاده از ابزار شروع میکنیم به باز کردن قاب کف دستگاه. موقع باز کردن قاب هم فشار بیش از حد ندید چون ممکنه قابای دستگاهمون بشکنه و اگر دیدین که قاب دستگاهمون ترک یا شکستگی داره مراقب باز شدن قاب باشیم چون ممکنه ترک یا شکستگی قابمون بیشتر بشه. و اگر این اتفاق افتاد میتونید مدل قاب دستگاه رو تو گوگل سرچ کنید. مثلا مدل قاب همین دستگاه قاب دی HP پروبوک 650 G2 این کالا رو سرچ کنید، اون رو تهیه کنید و ازش استفاده کنید و به این صورت قاب کف رو جدا میکنیم. خب بعد باز کردن قاب کف دستگاهمون رم ما در این قسمت قرار داره که قبل باز کردن رم ابتدا باید باتری رو از دستگاه خارج کنیم که باتری مدل دستگاه 7 تا پیچ نگهدارنده داره که شروع میکنیم به باز کردن این 7 تا پیچ. خب بعد باز کردن پیچا باتری رو به سمت بالا میاریم و اون رو از دستگاه خارج میکنیم و با فشار دست زبونهای رم رو آزاد میکنیم و رم رو از دستگاه خارج میکنیم. برای جا دادن دوباره رم اون رو داخل شیار قرار میدیم و اون رو به سمت پایین فشار میدیم. به این صورت ما الان میتونیم رم جدیدمون رو جایگزین کنیم. حالا برای آشنایی با نحوه خرید این کالا به ادامه ویدیو توجه کنید. برای خرید این کالا میتونید به آدرس www.iranfso.com مراجعه کنید و یا عبارت کامپیوتر افق رو به صورت فارسی در مرورگرتون جستجو کنید. بعد این کالا رو خریداری کنید.